سلام، این ویدیو آموزش ساخت تامنیل حرفه‌ای برای ویدیوهای یوتیوبتونه. من تقریبا تو تمام ویدیوهای آموزش یوتیوبم در رابطه با تامنیل و نقشش در رشد ویدیو و کانالتون صحبت کردم. تصمیم گرفتم امروز این ویدیو رو بسازم و تو این پلیلیست قرار بدم که از این به بعد شما خودتون برای ویدیوهاتون یه تامنیل حرفه‌ای رو طراحی بکنید و ازش استفاده بکنید. من امیر مصلحت هستم و به کانال لاکس ایدیاز خیلی خوش اومدید. اگر موافق باشید بریم داخل کامپیوتر و کارمون رو شروع کنیم. خب بعد از اینکه وارد فتوشاپ میشیم روی نیو فایل کلیک میکنیم، این پنجره برامون باز میشه. ابعاد پروژه رو برای تامنیل یوتیوبمون روی 1920 برای 1080 قرار میدیم. تنظیمات دیگه این قسمت هست. اسم پروژه رو هم میتونیم اینجا بنویسیم و باقی ماجرا و کریت رو میزنیم و وارد فضای فتوشاپ میشیم. قبل از اینکه کارمون رو شروع بکنیم من یه توضیح بدم و اون این که من قبلا ویدیو آموزش فتوشاپ رو توی کانالم منتشر کردم. لینکش رو میذارم در قسمت توضیحات این ویدیو. دیگه مواردی که اونجا گفته شده رو اینجا من بهش اشاره نمی‌کنم که کارمون رو با یک ریتم سریعتری پیش ببریم. خب برای شروع کار ما نیاز به یک بک‌گراند داریم. من پیشنهاد میکنم از یه عکس اتاق استفاده بکنید. خیلی راحت میتونید از گوگل استفاده کنید و عکستون رو بردارید. من قبلا کپی کردم، با شورتکات کنترل وی عکسم رو میارم اینجا، هم سایز لایه بک‌گراندم میکنم، روی لایه کلیک میکنیم و از شورتکات کنترل یو میزنم. این پنجره وا میشه و سچوریشنش رو میاریم روی -100 تا ته اینو بیارید عقب و اوکی رو بزنید تا عکستون سیاه سفید بشه. میریم این بالا قسمت فیلتر، بخش بلر و موشن بلر رو از اینجا انتخاب میکنیم. این پنجره برای ما باز میشه. میزان بلر بودن پروژه‌مون رو ما میتونیم بک‌گراندمون رو اینجا تعیین بکنیم. هر چقدر کمتر بشه واضح‌تر میشه. همونطور که میبینید یه مقداری چیز هر چقدر بالاتر بریم بیشتر محو میشه. من مثلا این مقدار رو قرار میدم و اوکی رو میزنم. روی لایه‌مون کلیک میکنیم که انتخاب بشه. بعد میبینیم قسمت یه عکس دایره هستش که نصفش پر هست و نصفش خالی. کلیک میکنیم و میایم روی گرادیانت مپ کلیک میکنیم و یک گرادیانت مپ اینجا میسازیم. حالا ما باید رنگ بدیم به این در واقع بک‌گراندمون. روی این گرادیانتی که این بالا هست کلیک میکنیم و این پنجره برامون باز میشه و گرادیانت مورد نظرمون رو اینجا باید انتخاب بکنیم. من این پکیج گرادیانت رو براتون همونطور که میبینید رو رنگ‌های مختلف هست. من این رو براتون تو کانال تلگرامم قرار میدم. لینکش رو میذارم پایین این ویدیو در قسمت توضیحات. میتونید برید و اون رو از اونجا دانلود بکنید. کلی گرادیانت مختلف هستش و شما میتونید برای پروژه هاتون از اینها استفاده بکنید. به عنوان مثال من این گرادیانت رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنیم و وارد پروژه میشیم. حالا کاری که باید بکنیم اینه که عکسمون رو بیاریم و وارد در واقع تامنیلمون بکنیم. خب بعد از اینکه گرادیانتمون رو انتخاب کردیم حالا عکسمون رو باید به پروژه اضافه بکنیم. من قبلا عکسم رو دوربری کردم و با شورتکات کنترل وی میاریم این رو اینجا قرار میدیم و این عکسمون رو بزرگ میکنم. حالا باید عکسمون رو یه مقداری هم روتوش بکنیم. دیدید توی تامنیلا معمولا پوست خیلی خوبی هست، عکس با کیفیتی هست. الان ما میخوایم عکس رو روتوش بکنیم و بعدش یه نورپردازی خوبم براش بکنیم و بعد بریم برای باقی ماجرا. خب برای اینکه این کارو بکنیم روی لایه عکستون کلیک بکنید. با شورتکات کنترل جی یه دونه کپی میگیریم. مثلا من اسمش هم مینویسم مثلا همون روتوش که مثلا داریم روتوش میکنیم عکسمون رو. آلتو نگه دارید بچه، به این موس من دقت کنید. آلتو نگه میدارم، میام این قسمت بین دو تا لایه قرار میگیرم، یه حالت فلش رو به پایین میاد. الان من این رو میندازم روی لایه پایینی، اون لایه اولیه. میایم از قسمت فیلتر بلر گزینه گاشن بلر رو انتخاب میکنم و اینجا میزان بلر بودن عکسم رو انتخاب میکنم. الان روی 4 و 6 هستش. بافتای پوستتون باید دیگه دیده نشه توی این کار. اوکی رو میزنم. اما همونطور که میبینید کل کار ما بلر شده. چیکار میکنیم؟ روی این لایه روتوش که جدید ساختیم اینجا این پایین یه دونه علامت مستطیل هست که یک دایره خالی داخلش هست. این علامت ماسک هستش. این لایه رو ماسک میکنم و بعد الان ماسکمون رو برعکسم بکنیم. یه کنترل آی میزنم و ماسک من برعکس میشه. الان اون قسمته که من فقط روش کلیک بکنم بلر میشه. خب برای اینکه بخوایم این کار انجام بدیم من زوم میکنم روی تصویر سوژه. خب با شورتکات وی براش ساده فتوشاپ رو برمیدارم. فلور رو روی 40 میذاریم. من روی 43
اوپاسیتیش رو هم تو همون مقدار روی 40 45 50 قرار میدیم و میایم این قسمت. دقت بکنید رنگتون باید حتما سفید باشه موقعی که این کار رو میخواید انجام بدید. خیلی راحت با براش این رو میکشیم و کار روتوشمون رو شروع به انجامش میکنیم. خب همونطور که میبینید کار روتوشمون تموم شد. الان یه کاری هست من همیشه این کار رو انجام میدم و اون این که ممکنه موقعی که شما دارید براش میزنید یه سری از مثلا ابرو، چشم، یه قسمت‌های سیاه کار رو بگیرید. برای اینکه این رو یه مقداری طبیعی‌تر بکنیم من روی این لایه روتوشمون یه دبل کلیک میکنم. این پنجره برامون باز میشه. اینجا یه سری گیره هستش. توجه میکنید هر کدومش 2 قسمت داره. برای اینکه اینها رو از هم جدا کنیم باید دکمه آلت رو نگه داریم و این رو فاصله میدیم. الان اون قسمت هایی که اگر براش ما گرفته شده باشه و یه مقداری بلرش کرده باشه با این کار ما اون رو طبیعی تر میکنیم. اوکی رو میزنیم، روی لایه روتوشمون کلیک میکنیم، شیفت رو نگه میداریم، لایه اولیمون رو هم انتخاب میکنیم تا جفتشون با هم مارک بشه، روشون کلیک راست میکنیم، میایم این پایین و کانورت تو اسمارت آبجکت رو میزنیم و اینها به حالت اسمارت آبجکت در میاد. اما حالا میخوایم نورپردازی هم بکنیم و یه مقداری عکسمون رو زنده تر هم بکنیمش. میایم این بالا قسمت فیلتر و این قسمت کامرا رو فیلتر رو روش کلیک میکنیم و این پنجره برامون باز میشه. کلی تنظیمات اینجا هستش که الان باهاشون کار داریم. اولی لایت هستش، بعد با کمک لایت نور عکستون رو تنظیم بکنید. اولین گزینه اکسپوژر هستش که نور به کل عکستون میتابونه. من اینو کلا زیاد میکنم تا بهتر و کم میکنم بهتر متوجه بشید. خب این رو میاریم، مثلا بهتون پیشنهاد میکنم برای اکسپوژر بیشتر از 50 60 55 استفاده نکنید. معمولا ایدئالش روی 45 تا 55 هستش. کانتراست رو همیشه من بالا میبرم. کانتراست بالا رو توی عکسام دوست دارم. هایلایت رو یه مقداری کم میکنیم. شادو رو هم، سایه ها رو هم به همین ترتیب. بعد با این ابزارها در واقع کار بکنید، زیاد و کم بکنید تا اون مقداری که مناسب عکستون هستش رو به دست بیارید. اینطور نیستش که بخوایم از یه فرمول برای همه عکس ها استفاده بکنیم. این قسمت وایت قسمت سفیدی عکسمون رو زیاد میکنیم و بلک قسمت مشکیش رو من بلک رو یکم کم میکنم و وایت رو زیاد میکنم. لایت رو میبندیم، میریم قسمت کالر میکسر، این رو باز میکنیم و این ابزار برای ما میاد. بچه اگر این کالر میکسر شما به این صورت نبود این رو وا کنید و از قسمت کالر با حالت HSL درش بیارید تا این در واقع اهرم‌ها براتون بیاد. رد رو من یه مقداری کم میکنم، نارنجی رو یه مقداری زیاد میکنم، یه مقدار شاید بیشتر بشه، یه مقداری زردی کار رو کم میکنم. میتونید یه کاری هم که بکنید اینها رو همون اول کار تا ته ببرید و ببینید کدوم قسمت براتون با حالت طبیعی تر میشه، اون رو دیگه کم و زیاد بکنید. خیلی راحت میتونید اینطوری مقدار این رنگی که به عکستون میدید رو هم پیدا بکنید. کالر میکسر رو میبندیم، میریم قسمت دیتیل رو وا میکنیم. اولی شارپینگ، اینو یه مقداری عکس رو تیز، من خیلی میبرم جلو، شما نگاه بکنید به موهای من کلا تغییر میکنه. پس برای اینکه زیاد تغییر نکنه، از حالت خارج نشه، غیر طبیعی نشه، یه مقداری زیاد میکنیم، شارپش میکنیم و اوکی رو میزنیم و این تغییرات روی عکس من اعمال شد. ببینید قبلش عکس به این صورت بود و حالا همونطور که میبینید خیلی زنده تر شده. با کنترل اس سیو میکنیم پروژمون رو تا اینجای کار. خب این قسمت یکی از مهمترین بخش‌های ساخت تامنیلمون هستش که خیلی کمک میکنه که شما یه تامنیل خیلی خاصی رو بتونید برای ویدیوهاتون بسازید و اون هم بخش تکست هست و افکت‌های متنی که الان میخوام به تکستمون بدید. من تمام این تنظیمات رو الان براتون میذارم، در اختیارتون میذارم و میتونید خیلی راحت اینها رو توی پروژه هاتون ازش استفاده بکنید. این گزینه تی رو انتخاب میکنیم، میایم روی یه قسمتی از پروژهمون کلیک میکنیم، متنمون رو کنترل وی، آموزش فتوشاپ هستش. بچه این فونتی که استفاده میکنم، براش هایی که تو کار استفاده میکنم، اینا رو همه رو گرادینت ها همه رو براتون توی کانال تلگرامم گذاشتم، از قسمت دیسکریپشن ویدیو برید وردارید، خیلی راحت دانلود بکنید و ازشون استفاده کنید. خب دوباره میام یه قسمت دیگه، ادامه متنمون رو هم اینجا میذاریم. من گذاشتم آموزش فتوشاپ و ساخت تامنیل حرفه‌ای رو میخوام روی تامنیلم داشته باشم. خب سایز متنمون رو به اون سایز مورد نظرمون در میاریم
یه متن خیلی ساده هستش. من این قسمت رو یه کنترل X میزنم و میام این رو هم جدا میکنم از کارم. خیلی خوب. خب تامنیل حرفه‌ای هم بزرگ میکنم. اینجا باید سایز نوشته هاتون رو تنظیم بکنید، تعیین بکنید و حالا این ساخت رو یه مقداری من کوچیک‌تر میکنم، مثلا تا اینقدر، و تامنیل رو میارم بالاتر و این رو یه مقداری بزرگش میکنیم. خب کنترل S رو میزنم، پروژمون سیو بشه تا اینجای کار. جای متن رو تنظیم میکنیم. قبل از اینکه بخوام این تنظیمات افکت متنی رو هم بذاریم روی کار و اینکه یک روش فوق العاده رو بهتون یاد میدم که خیلی راحت یک بار این تنظیمات رو انجام میدی و باقیش رو کپی میکنی. اما قبل از اون، اگر این سبک از ویدیوهای آموزشی مورد پسندته و تا این لحظه کانال من رو سابسکرایب نکردی، خوشحالم میکنی دکمه سابسکرایب رو بزنی، زنگولش رو روشن بکنی و با دوستانت به اشتراک بذاری. و اگر ویدیو رو دوست داری لطفاً این ویدیو رو لایک کن. لایک شما باعث میشه که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره و البته از این طریق از من هم حمایت میکنی و دلگرمترم میکنی به کاری که دارم انجام میدم. دم شما گرم که حمایت میکنید. بریم افکت متن رو هم بدیم و کارمون رو تموم بکنیم. یه مقداری من این آموزش فتوشاپ رو بزرگترش میکنم. این ساختم یه ذره میارمش این ورتر، فکر میکنم الان خوب باشه. خب روی آموزش فتوشاپ، روی لایه‌اش اینجا یه دبل کلیک میکنیم و این صفحه باز میشه. ما نیاز داریم یه سری در واقع تنظیمات رو اینجا انجام بدیم. اولین کاری که میکنیم میایم تیک گریدینت اورلی رو روش کلیک میکنیم و روی خودش که کلیک میکنیم تنظیماتش میاد اینجا. دقیقاً همه مواردی که من اینجا گذاشتم رو شما باید برای ویدیوها، برای نوشته‌تون اینجا بنویسید. بلند مودش روی نرمال باشه و سایر موارد اوپاسیتی روی 100. اینجا ما یه دونه میتونید اسکرین شات بگیرید و این تنظیمات رو اعمال بکنید روی کار خودتون. خب اینجا یه دونه گریدینت داریم، من روش کلیک میکنم، میایم پایین. بعد شما اینا رو همه رو براتون توی کانال تلگرامم این گریدینت ها رو میذارم و میتونید خیلی راحت این رو دانلود کنید و استفاده بکنید. الان روی نارنجی هستش که همین رنگی است که میبینید. شما خیلی راحت میتونید با کلیک کردن روی گریدینت های مختلف رنگ ها و تم های مختلف رو به متنتون بدید. من همین نارنجی رو استفاده میکنم و اوکی رو میزنم. بعد از اون یه اینر شادو هستش، روی این اینر شادو کلیک میکنیم و یک حالت حجم هم به این کارمون تو این قسمت میدیم. میام گزینه اول رو هم روش کلیک میکنیم. من این رو بردارم که شما بهتر ببینید. و برای این نوع افکت های متنی استروک بهتره که ندید، ولی اگر خواستید استروک هم بذارید ترجیحاً روی همون یک باشه، حالا سفید باشه، رنگش مشکی باشه، فرقی نمیکنه. ولی یا استروک نذارید یا یک استروک واقعا کم، 1-2 بیشتر نباشه. بعد از اینکه این کارا رو کردیم میتونیم درپ شاتو هم بذاریم. حالا من چون میخوام یه بک‌گراند مشکی هم براش بذارم فعلا پیشنهاد نمیکنم. اوکی رو میزنیم. همونطور که میبینید تنظیمات افکت متن ما اعمال شد. همین کارا رو حالا باید برای باقی نوشته هامون هم انجام بدیم. یه کار توپ بهتون یاد میدم که خیلی سریع اینا رو همه رو کپی کنید بهش. خب ما این تغییراتی رو که به متنمون دادیم، همونطور که میبینید یه دونه FX اینجا که نشونه همون افکت هستش اینجا اومده. خیلی راحت دکمه آلت رو نگه دارید، این F و X رو کلیکتون رو پایین نگه دارید، کلیک چپ رو ببرید بندازید روی ساخت و افکت شما روی ساخت هم اعمال میشه. خب تامنیلمون کجاست؟ خب تامنیلمون این پایین. خب این رو میاریم بالا، همون کار رو هم با تامنیلمون میکنیم و کپی میکنیم. همونطور که میبینید خیلی راحت ما این افکت رو ساختیم. با کنترل S یه سیو میگیریم از پروژمون. خب حالا من میخوام یه بک‌گراند مشکی هم زیر متنم بذارم که متن ما رو مخاطبمون خیلی راحت‌تر بتونه و سریع‌تر بخونه. چطور این کارو میکنم؟ میام زیر لایه عکسم، عکس خودم پایینش که میشه این لایه گریدینتم، کلیک میکنم. یه مربع است، یه علامت به اضافه است. من روی این کلیک میکنم، یک لایه جدید میسازم. لایه هم باید انتخاب شده باشه. براش رو انتخاب میکنم یا شورتکات بی رو هم بزنم همون میشه. میام تو قسمت تنظیمات براش، این رو کلیک میکنم و این صفحه برام باز میشه. اگر این رو ندارید از قسمت ویندو باید
تیکش رو براش ستینگ رو فعال بکنید تا براتون بیاد. میتونید جابجاش کنید یا هر جایی که خواستید بذارید. حالا من کل اینجا براش مختلف دارم، اینها رو هم براتون تو قسمت توی کانال تلگرامم میذارم. حالا باید یکی از اینها رو انتخاب بکنم. مثلا من این رو برمیدارم، اینو انتخاب میکنم و میام اینجا. حالا ببینم براش‌های دیگه هم هستش، همین خوبه. خب همین براش رو انتخاب میکنم و رنگم رو بعد مشکی بکنم. برای عوض کردن این دوتا رنگ هم میتونید از شورتکات X استفاده بکنید و مشکی میاد اینجا. یه مقداری بزرگترش میکنم، خیلی راحت. فقط این اوپاسیتی البته قبلش دقت بکنید روی 100 باشه. فقط یه دونه کلیک میکنم اینجا و همونطور که میبینید این قسمت رو دارم مشکی میکنم و خیلی متن من الان خواناتر میشه. خب یک کنترل اس رو میزنیم و تا اینجای کار ما هم و عکسمون رو توش کردیم، هم نورپردازی کردیم، متنمون رو نوشتیم و افکت متن رو هم دادیم. خب این قسمت یه مقداری خالی هستش، من ترجیح میدم یک علامت یوتیوب هم اینجا بذارم و کارمون رو تموم بکنیم. من قبلا این عکس و این لوگو رو من آورده بودم، خیلی راحت ریموو بک‌گراند رو میزنم، اتوماتیک خود فتوشاپ با کمک هوش مصنوعی این کار رو میکنه. ادیت کپی و میایم اینجا و پیست رو میزنیم، این رو برمیداریم میاریم اینجا. حالا یه مقداری هم تغییرش میدیم، سایزش رو بزرگتر میکنیم، یه کنترل جی میزنیم، یه کپی دیگه هم ازش میگیریم، اون رو برمیدارم مثلا میارم میذارمش اینجا. این رو یک مقداری سایزش رو کوچیک میکنم میارم اینجا و این رو میارم پایین نوشته آموزش فتوشاپ قرار میدم که بره پایین کار. یه دبل کلیک اینجا میکنیم، این قسمت پایین گزینه آترگلا رو روش کلیک میکنیم. روش من خودش کلیک بکنم این تنظیماتش هم میاد و رنگ قرمز رو قبلا انتخاب کردم. میتونیم اینجا اوپاسیتیش رو کم و زیاد بکنیم، سایزش رو تغییر بدیم که میزان نوری باشه که میتابه، یا رنگ نور رو تغییرش بدیم. اینها کارهایی که میشه انجام داد. اوکی رو میزنم، یه نور نئونی اینجا به این من میدم. برای بعدی هم دقیقا همین کار رو انجام میدم. میتونیم یه کارهای دیگه هم بکنیم که من ترجیح میدم رو همین حالت بمونه. دراپ شادوش رو خاموش میکنم و با کنترل اس از پروژمون سیو میگیریم. حالا متناسب با موضوع ویدیوتون میتونید یه عکسی رو انتخاب کنید اینجا بذارید یا موارد دیگه. خب همونطور که میبینید تامنیل ما با توجه به اون اتاقی که برای بک‌گراند استفاده کردیم عمق داره، رنگ حرفه‌ای و گرادینت عالی داره. متن ما از افکت خیلی مناسبی هم برخورداره و عکسمون رو روتوش کردیم، نورپردازی کردیم و میتونید متناسب با موضوع ویدیوتون حتی عکس هم به تامنیلتون اضافه بکنید. اما همونطور که احتمالاً میدونید یوتیوب فارسی اخیراً یک سری تغییرات داشته که دونستنش واقعاً مهمه و اگر اینها رو ندونید ممکنه کپی رایت استراک کانالتون بگیره و یا حتی اینکه یوتیوب بخواد کانالتون رو ببنده. من تمام این توضیحات رو توی این ویدیو دادم. با دیدن این ویدیو با آخرین تغییرات یوتیوب فارسی آشنا میشید. خیلی ممنونم از شما.